یک آهنگی جدایی از ولایت زیبای تخار، ولسوالی دشت قلعه، قریه نوآباد، فعلا کشور ایران، شهر ماشهر زندگی میکنه. خاص با فرمایش بصیر جان دلسوز تقدیم میشه. از ولایت زیبای تخار بی وفا دوست دختر بصیر جان دلسوز هم فرمایش داره. دوستای عزیزش ویس الدین جان هم فرمایش داره. با فرمایش همینا تقدیم میشه. نویسنده شعرم شاعر خیرالدین جان قاسمی می باشه. حفیظ الله نظری اجرا میکنه. بشنوید و لذت ببرین عزیزانم. امروز شکایت دارم از بی وفا یار خود، پشیمان شد بی وفا از وعده اقرار خود. خوب شد امروز فهمیدم گپای او دروغ بود. تنهایم ماندی رفتی ای بی وفا تو چرا؟ از غم تو میمیرم گذاشتی در نیم را. برای تو دل داده کرده بودم اشتباه. تنها ماندم من امروز، همیشه پریشانم. هیچ وقت فکر نکردم که بی تو تنها مانم. پیدا کردی یار نو ای بی وفا گمانم. قطره قطره می چکه دو چشمانم اشکا. خون میخورم من هر روز، دلم پر است از غم ها. تنها مانده و رفتی مرا تو ای بی وفا. شماره وصاف شاعر خیرالدین جان قاسمی 2090 544 71 56 144. فراموش نکنین عزیزانم. به حق بصیر دلسوز امروز خیانت کردی. مقتت مردی کردم تو خود کردی نامردی. بدل ماندی امروز ای بی وفا صد دردی. دانستم ای بی وفا امروز تو را بی وفا. بگو ای نامرد دختر به حقم کردی جفا. وعده هایی که دادی بگو امروز شد کجا؟ به عشقم نرسیدم من امروز ای خدا جان. از یارم شدم جدا میکنم نالب فغان. تو بودی ای بی وفا به هر دردایم درمان. ز دست بی وفایان خراب شده زمانه. کسی که عاشق باشه از گپایم میدانه. خدایا با مثل من و هم تنها بمانه.
روزی خوشی ندیدم، افسوس امروز تنهایم. بسیر جان دل سوز میگه بدلم موندی علم، نو شاعر خیرالدین شیرام رای قلم، شکستی رفتی نامرد ای بی وفا این دلم. تو را بر من نداد آن پدر ظالمت، به عشق ما سبب شد برادر ظالمت. کلتان یک جا شده به من کردین خیانت. پدر برادری تو را داد به دیگران، کمیم رحم نکرد با حال ما ظالمان. افسوس که جدا شدم اشکم شده گروان. تنهایم گذاشت و رفت آن بی وفا یار من، من خیلی دوست داشتم ندانستان یار من. نامردی کرده به حقم یاری ستمگار من. خدا حافظ به وفا نشدی دلدار من، با کسی دیگر رفتی خراب شد دنیای من. از غمت بیمار شدم یاری فریب کار من.